سلام دوستای خوبم. خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستم و ممنونم که از کانال من بازدید کردید. امروز یه آموزش در خصوص تبدیل متن به عکس با هوش مصنوعی میخوام راجعش صحبت بکنم. یه سایت بسیار بسیار خوب و کارآمد هست به نام leonardo.ai که به صورت رایگان یه همچین عکسای زیبایی رو میتونید باهاش بسازید با فکر و تفکر خودتون به هر شکل و نحوی که بخواید. کار با این سایت خیلی راحته. یه اکانت در واقع 150 سکه‌ای به شما میده که روزانه 150 تا سکه رو براتون شارژ میکنه و شما میتونید این عکس‌ها رو بسازید. یه سری تنظیمات اینجا داره که خیلی تنظیمات سختی نیست. خب ما برای اینکه ویدیو طولانی نشه میریم سر اصل مطلب. الان شما میخواید یه عکس بسازید، دوست دارید به این شکل باشه، از این نوع عکس ها واسهتون بسازه. اینجا میتونید نمونه های کارهای قبلیشو ببینید و ازش ایده بگیرید. یه راهمون برای ساخت اینجور عکس ها اینه که یه نمونه و یه الگو از عکسایی که اینجا هست بگیریم. به چه صورت این الگو رو میگیریم؟ با کلیک کردن روی عکس یه مشخصات کلی از عکس به ما میده که این عکس با چه خواسته ای ایجاد شده، یعنی با چه متنی، که اینجا این متن رو میتونیم کپی بکنیم و در اختیار ما بذاره. ابعاد و اندازه هاشو و با چه سیستمی ساخته شده رو میده و حتی عکس رو هم میتونیم دانلود بکنیم و داشته باشیم. خب حالا این عکس‌ها رو ما برای چی میسازیم؟ این عکس‌ها رو ما میسازیم که برای خودمون NFT شون بکنیم و توی آموزش دیگه بهتون میگم که توی سایت اوپنسیا میتونید این NFT ها رو بارگذاری کنید و قیمت گذاری کنید و بفروشید و از این راه بتونید درآمد داشته باشید. خب توی این قسمت آلمیج کلیک میکنیم. حالا بعدا عکسایی رو که خودم ساختم بهتون نشون میدم. این قسمت بالا اون متن رو پیست میکنیم. اینجا میتونیم بگیم که به چه روشی برای ما بسازه. چند تا روش رو میذاره که میتونید امتحان کنید و ببینید به چه شکلیه. من همین روش اول رو انتخاب میکنم. اگه ببینید گوشه تصویر یه عکسی هم به شما میده که تقریبا دستتون میاد که عکس چجوریه. حالا من چون از سکه هم استفاده کردم اینجا این گزینش خاموشه. اینجا یه چند تا به شما آیتم میده که میتونی انتخاب بکنید که به چه صورت عکس شما رو بسازه. خیلی گزینه جالبی و خروجی چند تا باشه، 2 تا باشه، 3 تا باشه یا 4 تا باشه. حالا ما میذاریم رو 4 و میسازیم. گزینه جنریتور بزنیم، آماده میشه واسه ساختن. اینجا حالا یه سری تنظیمات این بغل هست که شما میتونید اندازه رو مشخص بکنید و بگید از چه روش‌هایی استفاده بکنه. حالا میتونید با راست کلیک کردن رو صفحه و ترنسلیتش بکنید به فارسی و ترجمه کنون براتون و استفاده کنید. حالا ما جنریت رو میزنیم تا برای ما این کار رو انجام بده. با سرعت خیلی زیاد این کار رو انجام میده، یعنی اصلا باور نکردنیه. ببینید از سکه های من 8 تا سکه کم کرد تا این 4 تا عکس رو برای من بسازه. واقعا معجزه میکنه. خب این یه روشه که میتونیم کمک بگیریم از متن نفرات دیگه که یه عکس برای شما بسازه و شما میتونید توی این متن رو تغییر بدید. هر تغییری که دوست داشته باشید بدید برای شما بساز. خب ما یه روش دیگه هم داریم که میتونیم بیایم توی نرم افزار ترجمه گوگل مثلا بهش بگیم که برای من یه جنگل رودخانه به رنگ قرمز در دامنه یک کوه سفید
با پشت زمینه ماه بساز و اینو کپی بکنیم، بیایم اینجا پیستش بکنیم و بگیم برای ما مثلا با 3D انیمیشن استایلر بسازه. حالا میگیم 2 تا برامون بسازه. مثلا کار این نرم افزار و این وبسایت بی‌نظیره. یعنی یه عکسایی رو طراحی میکنه میسازه برای شما که شاید تو فتوشاپ چند ماه زمان ببره ساختنش. به چقدر زیبا ساخت. واقعا اون چیزی رو که ما میخواستیم رو برای ما ساخت. حالا نمونه کارهایی رو که خودم ساختم رو بهتون نشون میدم و اینجا شما روش که بیسین میتونید اینجا گزینه دانلود رو بزنید و دانلود بکنید. میتونید روش یه سری فیلترها اضافه بکنید که از سکه هاتون کم میکنه. واقعا جذاب طراحی میکنه که شما میتونید برای صفحه دسکتاپتون، برای صفحه موبایلتون اینا رو طراحی بکنید. من به شخص خودم از این شیر سفید واقعا خوشم میاد، لذت میبرم. اینا رو تو چند روز گذشته من ساختم. یعنی تقریبا با سکه هایی که بهتون میده بابت هر عکس 2 تا سکه کم میکنه. حالا یه مقدارم اگه نرم افزارهای دیگه کمک بگیرین عکسای خیلی خوبی میتونید بسازید. بعد این عکس‌ها رو بهتون میگم توی آموزش دیگه میارید میذارید تو اون سایت اوپنسیا NFTش میکنید مختص خودتون و میتونید قیمت گذاری بکنید و بفروشیدش. هر چی که تصور بکنید و تو ذهنتون باشه میتونه برای شما بسازه. مشخصاتیه که این عکس داره. ممنون که ویدیو آموزشی منو نگاه کردید. اگر لذت بردید از این آموزش سابسکرایب کنید و منو عضو کنید. ممنون میشم. روز خوبی داشته باشید.